سلام به همه شنوندگان گرامی سطر صفر. امروز با یک مهمان ویژه همراهیم، کسی که مسیر علمی و حرفه‌ایش از ایران آغاز شد، تحصیل در کانادا و فعالیت تحقیقاتی و حرفه‌ای رو در اونجا ادامه داد و همچنین در یکی از پیشرفته‌ترین تیم‌های تحقیقاتی گوگل تجربه کاری داره. در این گفتگو ما سفر حرفه‌ای ایشون، تجربه‌های روزمره تو محیط‌های تحقیقاتی بزرگ و دیدگاه‌هاشون درباره هوش مصنوعی و تاثیر اون بر زندگی انسان‌ها رو آشنا میشیم. خب آقای هوتن نخست، سلام و وقت بخیر. خیلی ممنونم که وقتتون رو در اختیار ما گذاشتین. قبل از شروع لطفاً یه سلام و احوالپرسی با شنوندگان عزیز سطر صفر داشته باشین تا بعد بریم سراغ باقی ماجرا. سلام، خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم. امیدوارم که یه صحبت جذابی داشته باشیم و چیزایی که میگیم به درد مخاطبانتون بخوره. حتما همینطور خواهد بود. خب برای شروع چطور از دانشگاه شروع کنیم؟ از دوران دانشگاه در آلبرتا برامون بگین چی شد که اصلا تصمیم گرفتین وارد پژوهش AI بشین یا فیلد AI بشین؟ بهمون بگین که چه چیزی تو اون سالها باعث شد که شما رو جذب بکنه به این حوزه. آره، واقعیتش علاقه من به هوش مصنوعی همون موقع که علاقه من شدم به برنامه نویسی و مهندسی کامپیوتر شروع شد. یعنی قبلتر از اون دوره دکترا تو آلبرتا بود. تو دبیرستان، فکر کنم سال سوم دبیرستان، ما یه معلمی داشتیم آقای شهرام ریاحی. این برنامه نویسی به ما یاد میداد، کیو بیسیک هم بود. بعد همون جلسه اول اومد گفتش که اگه تا آخر ترم 2 سوال من دارم، این 2 سوال برنامهش بنویسین بیاریم بدیم به من تابستون به شما کار میدم. بعد یکیش چیز بود، معمای 8 وزیر بود که مثلا چجوری 8 وزیر رو بذاری تو صفحه شطرنج که همدیگر نظرم مثلا تمام موقعیتش درست کن. یکی هم تور اسب بود که مثلا یه اسبی از یه موقعیت تو صفحه شطرنج شروع میکنه، حالا میخوایم همه موقعیت ها رو بره بدن که هیچ موقعیتی رو دوبار بره. بعد منم خیلی به معما اینجور چیزا علاقه من بودم و همین 2 باعث شد من با یکی از دوستان شروع کردیم روی اینا کار کردن و آخر سر هم حلش کردیم، بردیم براشو. اونم به ما کار نداد ولی گفتش که خیلی تشویقمون کرد، گفتش که آره حتما برین مثلا برنامه نویسی و مهندسی کامپیوتر انتخاب کنین و اینا. و حالا اون سال تور اسب، اون راه حلی که حداقل ما داشتیم یا مثلا باش صحبت کردیم، از هیوریستیک سرچ استفاده میکنه، بهش میگن جستجوی شهودی فکر کنم تو فارسی، و اون یکی از روش‌های اصلی اون زمان بود برای هوش مصنوعی. بعد گفت آره این برای هوش مصنوعی استفاده میشه و اینا. بعد همون موقع این تخمش رو در واقع تو ذهن من کاشت که مثلا یه همچین رشته‌ای هست هوش مصنوعی. خیلی خیلی علاقه من بودم. بعدم که دانشگاه اون موقع زمان ما همه برق انتخاب میکردن، ولی دیگه بر اثر همین آقای ریایی من دیگه همه رو کامپیوتر زدم و بعد که تو دوره فوق لیسانس میخواستم گرایشم رو انتخاب کنم، با اینکه تو لیسانس یه مقاله با یکی از استادا تو زمینه فرمال وریفیکیشن داشتم و میتونستم تو اون زمینه مثلا بهتر ادامه بدم، رفتم هوش مصنوعی. حالا دلایل دیگه هم داشت، مثلا آمار و احتمال و ریاضیات بیشتر اون زمان حداقل استفاده میشد، من علاقه داشتم. بعد یه بحث دیگه بود که من خیلی دیدگاه ماتریالیستی اون زمان داشتم، مثلا پیش خودم فکر می‌کردم خب ذهنم فقط فیزیک و یه سری الگوریتم دیگه بس میشه هوش مصنوعی هم درست کرد. منتها خب یه عده اصلا اعتقاد نداشتن، میگفتن نه مثلا هوش آدم رو نمیتونیم بهش برسیم و اینا. هنوزم این دو دیدگاه دارن با همدیگه مبارزه میکنن. آره هنوزم که هنوز با وجود تمام مثلا این موفقیت ها هست این بحث ها و اینا، جالب. آره ولی آره این بود دیگه. بعد دیگه حالا آلبرتا تو اون زمینه که من داشتم تحقیق میکردم یه استادی بود، بعد برنامه پروگرام خوبی داشتن توی هوش مصنوعی. یه استاد خیلی معروفی هم از ریچ ساتن که میگم پدر مثلا اینفورسمنت لرنینگ اونجا بود دیگه. خیلی از نظر جذابیت داشت که برم اونجا.
بسیار هم عالی. خب از اون پروژه‌ای که حالا گفتین توی آلبرتا روی چه پروژه‌ای کار کردین؟ الان یه چیزی اشاره کردین. آره اتفاقا خیلی به همین هیوریستیک سرچ و جستجوی شهودی و اینا نزدیک بود. همچنان اون رد پای کیو بیسیکه داشت حس میشد. آره آره زمینه پلنینگ بود. اتفاقا اخیراً دوباره یه ذره بحثاش مطرح شد، مثلا ریزنینگ و اتومیتد ریزنینگ پلنینگ. مثلا شما یه الگوریتمی داشته باشید که بتونه مسائل مختلف که پلنینگ لازم داره رو حل کنه. مثلا یه الگوریتمی نباشه که مخصوص یه مسئله خاص نوشته باشه، حالت جنرال بتونه حل کنه. اون زمان بیشتر از همین مثلا جستجوی شهودی و اینا استفاده میکردم و منم مثلا یه مقدار تو اون زمینه ها کار کردم. مثلا الگوریتم جدید جستجو مثلا نوشتم برای تزم و اینا، تو اون زمینه بود. من میدونم که شما تو گوگل هم یه فعالیت هایی داشتین. ورودتون به حالا گوگل ریسرچ چطور اتفاق افتاد؟ اصلا یه نقطه جهشی اون رو میبینید یا ادامه مسیر طبیعیتون بوده؟ یه ذره از این در حقیقت موضوع برامون بگین. من اون موقع میخواستم همیشه تو آکادمیا بمونم. وقتی تز دکترامو داشتم انجام میدم خوبم پیش رفت نسبتا، ولی یه مسئله که بود اون موقع که دفاع کردم، اگه میخواستی وارد دانشگاه بشی مثلا من میرفتی چند تا پستاک انجام میدادی و لزوما هم مثلا تو کانادا نبود. مثلا بعد میرفتی ببینی چه موقعیتی اون موقع هست، مثلا میرفتی اروپا یا آمریکا. و من اون موقع تو زندگی تو موقعیتی بودم که میخواستم پایدارتر بشه زندگی. مثلا داشتم ازدواج میکردم و اینا. بعد مثل همه ایرانیایی که با این مسئله درگیرن خارج از کشور، مثلا میخواستم پاسپورت کانادایی بگیرم، برای همین مثلا باید کانادا میموندم و اینا. دیگه تصمیم گرفتم وارد صنعت شم و اقدام کردم اومدم گوگل، حالا آفیس توی کاناداشون. و اون موقعی که من وارد گوگل شدم به عنوان پژوهشگر وارد نشدم، به عنوان مهندس نرم افزار وارد شدم و طول کشید تا خودم رو دوباره تونستم برگردونم به سمت پژوهش. یعنی یه مدت زمان زیادی روش کار کردم. مثلا تز دکترای من روی هوش مصنوعی بود ولی در مورد یادگیری ماشین و ماشین لرنینگ نبود و اون موقع هم مثل الان استفاده اصلی از هوش مصنوعی توی صنعت یادگیری ماشین بود. ولی خب به تدریج یاد گرفتم، هی خودم رو بردم سمت تیمایی که مثلا کارهای مدلینگ و ماشین لرنینگ و اینا انجام میدادن. رو برندینگ خودم خیلی کار کردم که من مثلا به عنوان متخصص یادگیری ماشین بشناسن. مثلا یه ریدینگ گروپی راه انداختم تو همین آفیسمون که هر هفته مقاله‌اش رو می‌خوندیم و اینا. دیگه منو به عنوان مثلا متخصص این قضیه می‌دونستم. تا اینکه سال 2021 وسطای کووید بود که دیگه رفتم تیم تحقیقاتی، یکی از تیمایی که دیگه اصل کارش تحقیقات بود. قبلش مثلا کارهای ماشین لرنینگی می‌کردم تو تیمای مهندسی بودم. همه از بیرون فکر میکنن تیمای تحقیقاتی گوگل یه جهان جداگونه است و یه ذره ماورایی و عجیب غریبه. از نگاه شما یه روز معمولی توی گوگل ریسرچ چجوری میگذره؟ اونجا داره چه اتفاقی میفته؟ ببین داخل خود گوگل هم تیم‌های تحقیقاتی خیلی زیاده و از قبل هم اینطوری بود. یعنی قبل از همین قضیه LLM اینا خیلی رو هوش مصنوعی سرمایه‌گذاری میکرد گوگل. تیم‌های مختلفی هست با مسئولیت‌های مختلف، با حیطه عملکرد متفاوت. برای همین بسته به تیم تحقیقاتی که هستی خیلی فرهنگ کاری و مدلی که دارن کار میکنن مثلا متفاوت میشه. مثلا الان تیم کور مثلا هسته اصلی دیپ مایند که داره رو جمینای کار میکنه
مثلا اینا اصلا مقاله چاپ نمیکنن دیگه. از موقعی که مثلا اوپن ای آی چت جی پی تی رو آورد جلو و اونا مثلا مقاله چاپ نکردن، اینا هم گفتن دیگه ما هم نمیکنیم. یه مشکلاتی هم هست، از اون ورم چین داره توسعه میده، یعنی به نظر میرسه یه ذره دیگه داره این رقابت حساستر میشه. آره آره، حالا جالبش اینه که چین چاپ میکنه مقاله و اوپن سورس میکنه و اینا، ولی حالا این کمپانی‌های آمریکایی تصمیم گرفتن مخفی کاری کنن. البته خیلی هم بهت بگم مخفی کاری نیست، از این نظر که خیلی راحت نیروها جابجا میشه بین این آزمایشگاه و این اطلاعات به اشتراک عملاً داره گذاشته میشه. میچرخه. آره. آره، ولی مثلا حالا شاید کاملا باز نیست دیگه، فقط بین این آزمایشگاه خاص معلومه که دارن چیکار میکنن. ولی آره مثلا تو اون تیم اگه باشی، خب مثلا مقاله چاپ نمی کنی، خیلی ددلاین های شدید هست، تعداد زیادی آدم با هم دیگه دارن همکاری میکنن، مثلا شاید 200 نفر هسته اصلی هم که دارن روی جمینای کار میکنن. خب اون خیلی فرق میکنه. ولی مثلا تیم ما هنوز مقاله ما می نویسیم، چون ما مستقیم رو جمینای کار نمی کنیم، ما مقاله می نویسیم. از اون نظر یه مقدار شبیه تر به دانشگاه و تعداد آدمایی که رو هر مقاله هستن اونجوری نیست که مثلا یه 200 نفر آدم دارن کار میکنن. مثلا شاید یه نفر اصلی هست، 2-3 نفر هم حالت مشاوره و اینا دارن. ولی خیلی کاربردیه کارمون. یعنی مثلا ما دیگه حد اکثر 1-2 سال باید این تحقیقی که کردیم روی محصول گوگل نتیجهشو نشون بده. مثلا خیلی دراز مدت نمیتونیم فکر کنیم و کار انجام بدیم. خب تو این سالهایی که تجربه کاری رو با گوگل و جای مختلف داشتین، چه چیزی در مورد خودتون یا محیط کاری بشه اگه گفت یاد گرفتین که تاثیر بزرگی توی آینده شغلیتون گذاشته، به نوعی تاثیرگذار بوده توی آینده شغلیتون؟ آره این سوال جالبه. من خودم این سوال میپرسم از آدمایی که میخوایم مصاحبه کنیم وارد تیم بشن. برام خیلی جالبه مثلا آدمای مختلف چه جوابی به سوال میدن. در مورد خود من یه مسئله‌ای که بود این بود که خیلی از کانفلیکت و درگیری با دیگران دوری میکردم تو کار و حالا تو محیطای دیگه. بعد یه بار اتفاقا با مشاورم داشتم صحبت میکردم راجع به این قضیه. بعد یه حرف جالبی به من زد. گفت ببین مثلا تو فرض کن یه نظر مخالفی با یکی داری، ولی به خاطر اینکه درگیری پیش نیاد، کانفلیکت پیش نیاد، نمیگی. خب میگه اتفاقی که میفته اینه که اون کانفلیکته که حل نمیشه، اون کانفلیکت تو وجود خودت ادامه پیدا میکنه و هی خودتو میخوری. خب بس به اون هدفت نمیرسی که درگیری پیش نیاد. ولی اگه خودتو ابراز کنی، مثلا سلف اکسپرشن داشته باشی، خب اولا اون انرژیش آزاد میشه، خودخوری اونقدر نمیکنی. بعدم فرصت میده خب مسئله حل بشه دیگه. وقتی میگی مسئله رو میگی یا نظرت رو بیان میکنی، فرصت میده اون مسئله حل بشه. و بعد مسئله دیگه اینه که به دیگران نشون میده که تو برای عقاید خودت احترام قائلی. وقتی تو اونقدر احترام قائل نیستی که نظر خودتو بیان کنی، خب بقیه هم حساب نمیکنن رو دیگه. و این در واقع یه سویچی بود تو ذهن من، اینکه خودتو ابراز کنی. و از موقعی که شروع کردم این کار رو انجام دادم، مثلا خیلی تو کار پیشرفت کردم، خیلی تاثیر زیادی داشت. و هنوزم که هنوز بعضی موقع مثلا به عقب نگاه میکنم ببینم 1-2 ماه اخیر درگیری تو کار داشتم یا نه. اگه نداشتم احساس میکنم خطرناک، انگار دوباره مثلا داری دارم میریزی رو میرزم. خودت. آره آره، مثلا در مورد ازدواج هم میگن زوجایی که با هم اصلا دعوا نمیکنن لزوما چیز خوبی نیست. یه یعنی نشون میده مشکلیه شاید. که آره آره، بروز حرفشون رو هم نمیدن. دیگه نمی‌زنن. آره این یکی بود. یه تغییر دیگه هم اتفاق افتاد، حالا شاید طولانی بشه واسه ولی اونم این بود که من حس کردم یه مقاومتی دارم در مقابل انجام دادن یه سری کارهایی که واقعا خیلی دوست دارم انجام بدم، ولی وقتی پای قضیه میرسه انگار مثلا یه رزिस्टنسی وجود داره که نمیکنه. مثلا در مورد لانچ کردن پروداکت ها خیلی حالت رزिस्टنس داشتم. یه ولی یه کتابی وسواس یا کمالگرایی پشتش بوده. آره دقیقا آره
بعد یه کتابی هست که از دوستان به من معرفی کرد، لینچ پین اسمش، حالا ادامه هم داره ولی ست گودن اینو نوشته. بعد راجع به این رزیستنس توش صحبت کرده. بعد مثلا اون تو میگه که در واقع تو یه اهداف دیگه پس ذهنت هست. مثلا فرض کن تو شاید پیش خودت فکر میکنی تو خیلی آدم کار درستی نیستی، خب، و احساس میکنی وقتی مثلا این لانچ میکنی این پروداکت رو بقیه هم میفهمن، مثلا ایرادای این در میاد و همه میفهمن که مثلا تو آدم کار درستی نیستی و داری یه جوری اون نیازات رو ارضا میکنی. مثلا یه اتفاقی که خیلی میفته، میبینی آدما طول میدن کارو، بعد تو وقتی کارو طول میدی یه اتفاقات دیگه میفته، شاید اون پروژه به نتیجه نرسه ولی تو هم مسئولیت نداری برای اینکه اتفاقات دیگه افتاده دیگه، تو باعثش نشی لانچ شه، تو فقط یه ذره طولش یا همین کمالگرایی اضافی آره. باعث میشه که طول بدی و حالا یه اتفاقات دیگه تو دنیا میفته و اون پروژه به نتیجه نرسه، به خودم میگه من باعث شکستش نشدم، خب حالا مثلا یه چیزایی بود. بعد این همین آگاهی نسبت به این قضیه هم خیلی به من کمک کرد که مثلا هر موقع پیش میاد تو ذهنم میگم بابا ولش کن لانچ کنیم. یعنی میتونی دیگه تشخیصش بدی و ببینیش و بتونی در حقیقت باش کنار بیای، بفهمی میتونی بذاریش کنار. خیلی جالب بود. خب یکی از پروژه هایی که کار کردی که واقعا برات خاص بوده، البته اگه مشکل چیز نداره که انتشار نداره، خوشحال میشیم که ما هم بدونیم، بهمون بگی و اینکه چی باعث شده که این پروژه برات با بقیه پروژه ها فرق بکنه. آره یه پروژه بود زمان کووید تازه شروع شده بود، یه تیمی تشکیل دادن تو گوگل از آدمای مختلف، از تیمای مختلف، به منم گفتم بیا روی فورکاستینگ کووید کار میکردیم که مثلا پیش بینی کنیم تعداد کیس ها مثلا تو هفته آینده تو فلان شهر چقدر میشه، تعداد آدمایی که احتمالاً برن بیمارستان چقدر، مثلا احتمال مرگ و میر چجوری و اینا. بعد اون وسط قضیه بود که همه دنیا درگیر این مسئله شده بودن و خیلی حس خوبی بود که داریم مثلا روی مسئله کار میکنیم که همه دنیا رو تحت تاثیر گذاشته. خیلی ارجنسی شدید بود، مثلا روزی 12 ساعت شاید کار میکردیم اون تیم کوچیکی که بود. ولی منم حالا البته پروسه که تو این پروژه بودم کوتاه بود، 1.5 ماه 2 ماه بود، ولی خیلی پروسه جالبی بود و آدمایی هم که اومده بودن تو اون تیم از نظر علمی خیلی آدمای کار درستی بودن ولی خیلی با تکنولوژی گوگل آشنا نبودن و من نقش خیلی موثری داشتم اونجا که مثلا دیزاین سیستم رو نوشتم براشون و مثلا بردم جلو و اون روش های ماشین لرنینگی که استفاده میکردیم خیلی جالب بود، اون روش های مدلینگی که استفاده میکردیم و تا حد خوبی هم استفاده شد اون اوایل کووید. مثلا مؤسسه‌های مختلفی که می‌خواستن تصمیم گیری کنن برای اینکه مثلا لوجستیک قضیه رو چجوری جابجا کنن و اینا، اومدن یه مقدار از این مدل استفاده کردن. خیلی حس خوبی بود اون مدتی که روی این کار کردم و تا موقعی که حالا بعد واکسن اومد و دیگه مسئله کووید حل شد دیگه اون محصولم دیگه گذاشتن کنار دیگه. دقیقاً. بسیار جالب بود این پروژه رو، به ویژه‌ای که به نوعی میدیدی که حساسیت این موضوع چقدر بالاست، تو کل دنیا درگیره و کار کردن روش باید حس جالبی داشته باشه. خب با توجه به اینکه تو هم تو حوزه دانشگاه فعال بودی و هم توی صنعت، حالا یا توی گوگل، این بیشترین تفاوتی که این کارهای تحقیقی و ریسرچ ها با مثلا ریسرچ صنعتی با یه ریسرچ دانشگاهی میتونه داشته باشه تو چیه و چجوری اینا رو تو باشون برخورد داشتی و تفاوتشون کجاست؟ به نظرم خیلی متفاوته. البته باز مثلا گوگل یه ذره شاید استثنا باشه چون تیمای مختلف تحقیقاتی زیاد داره، مثلا یه تیمایی حتی هست که مثلا فرض کن تیم جف هینتون بود، مثلا اون خیلی دیگه دستشون باز بود، مثل دانشگاه بود. جف هینتون خب مثلا پدر شبکه عصبی حساب میشه، مثلا اونا دیگه کارهای پایه‌ای میکردن، خیلی هم مثلا کاری به کارشون نداشتن. ولی اکثر تیمای تحقیقاتی که توی کمپانی‌ها هستن بالاخره یه جوری باید
اثرگذاری داشته باشن در مورد بیزینس اون شرکت. چون آخرش هر چقدر اون شرکت بخواد نودوس باشه یا بگه من نمیدونم ایویل نیستم، مثلا یکی از شعارهای اولیه گوگل بود و اینا، در نهایت اگه پول در نیاره اون شرکت ورشکست میشه. یعنی آخر قضیه اون مسئله مهمه و شاید خب تو دانشگاه این مسئله نباشه اونقدر. حتی تو میتونی تنور بشی و حتی نمیتونی اخراجت کنم، میتونی بری تنیور که میگیری بری رو هر چیزی تحقیق بکنی. در نهایت این مسئله خودش رو نشون میده. یه اتفاق دیگه ای که میفته اینه که تغییرات خیلی شدید و زیاده. مثلا امکان داره توی تیمی داری کار میکنی، خیلی پروژه دوست داری، خیلی همتیمیات دوست داری اینا، ولی به خاطر تغییراتی که تو بازار داره میفته و شرکت باید نشون بده خودش رو، هی ساختارا تغییر میکنه، تیما تغییر میکنه. مثلا من این 12 سالی که گوگل بودم فکر کنم 10 تا تیم مختلف بودم، هی عوض میشه و هی باید خودتو منطبق بکنی با این تغییرات. در صورتی که تو دانشگاه مثلا استادایی رو میدیدی که مثلا شاید 40 ساله داره روی مسئله کار میکنه که لزوما چیز بدی هم نیست. خب بالاخره مثلا همین جف هینتون یه زمانی رو نورال نتورک کار میکرد که هیچکی کار نمیکرد، همین گفتم این چی هست یعنی جواب نمیده یا مثلا اصلا نمیفهمیم داره چی کار میکنه اینا، ولی خب اون فرصت اینو داشت که روی این بتونه مداوم کار کنه دیگه. این بدی ها خوبی هایی داره دیگه، هر دوتاشون، هر دو. یه چیزی هم اضافه کنم اینه که چون کمپانی‌ها اثرگذاری دارن تو جامعه، اثرگذاری خیلی مستقیم دارن، یه مقدار مسائل اخلاقی هم شاید پیش بیاد. یعنی مثلا تو خودت شاید بخشی از گوگل بدونی و اگه گوگل یه کاری میکنه که از نظر اخلاقی مشکل داری باهاش، این مثلا یه چالشایی به عنوان مثلا یه پژوهشگر یا مهندس داخل گوگل برای تو ایجاد میکنه. ولی تو دانشگاه ها اونجوری نیست که مثلا دانشگاه خودش مستقیم اثرگذاری داشته باشه، از طریق پژوهش‌هایی که اتفاق میفته بیشتر اتفاقات داره میفته. بر همین این چالش‌های اخلاقی خیلی پیش نمیاد وقتی توی دانشگاه داری کار میکنی تا مثلا داری برای یک کمپانی کار میکنی. توی تیمای بزرگ AI البته میدونم یه ذره شعاریه، ولی میخوایم بدونیم که همکاری چقدر مهمه. میخوایم بدونیم که بیشتر یه کار انفرادیه، مثلا یک فرد ته داستانه که داره این کار رو پیش میبره، یا واقعا اون در حقیقت حرکت تیمیه ضروریه. یه ذره از این برامون بگو، چون بعضا موضوعات پژوهشی ممکنه حالا توسط یک فرد یا حالا یکی دو نفر پیشنهاد شده باشن. آیا اینطوره که تا انتها اصل کار و محوریت داستان با فرد یا نه تیمه که پیش میبره، یا تلفیقی از هر دو؟ ببین این مدل شاید بهتر باشه من توضیح بدم مثلا ساختار فرض کن گوگل دیپ مایند الان چجوری داره کار میکنه. من خودم مستقیم تو این تیم کار نکردم، ولی مثلا بچهای زیادی میشناسم که اونجا کار کردن. مثلا اینا اینجوریه که 100 نفر 200 نفر دارن روی این پروژه کار میکنن. بعد هر کدوم از اینا مثلا میتونن یه ایده داشته باشن که مدل رو برای ورژن بعدی چجوری بهتر کنه. مثلا یکی شاید یه ایده در مورد تول کالینگ داشته باشه، یکی شاید مثلا میخواد ریزنینگ رو بهتر بکنه. خب بعد اینا میان یه دونه پروسش اینه که تو یه پروپوزال مینویسی، این پروپوزال میره مثلا توی یه کمیته بررسی میکنن، میگن اوکی این ایده خوبیه، مثلا برو انجام بده. بعد بهت یه سری ریسورس میدن، یه سری منابع میدن، یه سری جی پی یو میدن، میگن خب برو یه مدل مثلا با یه سایز مشخص کوچیکی مثلا ترین کن و مثلا ریزالت ها رو بیار نشون بده. بعد میری مثلا ریزالت ها رو نشون میدی
بعد مرحله بعدی تایید میشه. خب همینجور تا اینکه به یه جای خوبی میرسه، میگن که خب تو قطار بعدی اینو وارد میکنه. قطار بعدی یعنی شروع میکنن ترین کردن ورژن مدل بعدی. همه اون ایده هایی که مثلا آدما تک تک روش کار کردن جواب گرفته رو میارن میذارن توش، بعد شروع میکنن ترین کردن. البته اونم هی باز بررسی میکنن که این ایده ها با هم دیگه مثلا تداخل نداشته باشه و اینا. بعد در واقع یه همکاری شدیدی هست بین آدمای زیادی، ولی خیلی تو گوگل به این دقت میکنن که تو حس مالکیت داشته باشی به کاری که انجام میدی. یعنی اون هر کی بالاخره یه پروژه خاصی، به خصوص هر چقدر مثلا سینیورتر میشی، مثلا یه پروژه خاصی داری تو میبری جلو، خیلی به اون توجه میکنه. و این مدل کار کردن قبلا تو زمینه‌های مختلف گوگل بوده. مثلا تو فرض کن رو ادز که یا سرچ که کار میکردن، مثلا فرض کن یه سرور خیلی پیچیده است و هی تو میخوای اینو بهتر کنی، هی روش اکسپریمنت اجرا کنی و اینا، و باز مثلا 200 نفر آدم داشتن روی این کار میکردن. همین پروسه رو مثلا تو اونجا هم میبینی که انجام میشه. بسیار جالب. خب یکم بریم سراغ LLM ها. یکی از بحث‌هایی که اکثرا جای مختلف جست و گریخته میخونیم اینه که خیلی اعتقاد دارن این LLM ها یه جورایی مثل جعبه سیاه هواپیما هن. با این حجم از پیچیدگی و در حقیقت اتفاقاتی که درش هست، یا واقعا ما میتونیم بگیم که دقیقا توی یه شبکه چه اتفاقی داره میفته؟ قابل تفسیر؟ نه چون خیلی کم میدونیم. خب خیلی کم میدونیم. الان یک کم مثلا تلاشای بیشتری داره میشه برای اینکه بهتر بفهمیم، یه پیشرفتایی شده، ولی واقعیت اینه که همون جعبه سیاه هست بیشتر. و دلایل خودش هم داره، به خاطر اینکه خیلی سیستم پیچیده است. یه سیستم غیر خطی با تعداد پارامتر خیلی زیاد و دایمنشنالیتی بالاست. و تو ساینس و انجینیرینگ هر موقع ما با این سیستم ها مواجه شدیم خیلی تحلیلش سخت بوده. یعنی فقط بحث هوش مصنوعی نیست، مثلا تو فیزیک هم سیستم غیر خطی بشه، پارامتر زیاد بشه، باز تحلیل سخته. و مسئله مثلا 10-20 سال اخیر نیست، مثلا شاید 100 و خورده سال اخیره. یا تو بیولوژی مثلا سیستم وقتی پیچیده میشه خیلی مسائل تحلیلش سخته. خیلی هنوز خیلی مریضی ها رو ما نمیدونیم مثلا چجوری آدم مثلا عمل کردشون چجوریه تو بدن و اینا. مغز انسان هم حتی همینجوره، ما هنوز نمیدونیم مثلا یادگیری دقیقا چجوری اتفاق میفته. مثلا این شواهدی نیست که بک پروپاگیشن تو مغز انسان هم حتی میگه، فکر کنم، حالا من خیلی هنوز دانشجو ام، ولی میگن حتی میدونیم که بک پروپاگیشن نیست، یه جور دیگه. دقیقا. ولی آره ولی این فکر کنم برای آدما عجیبه، به خاطر اینکه مقایسه میکنن با رشته‌هایی مثلا مهندسی عمران یا نجاری. مثلا فرض کنید مهندس عمران بیاد یه پلیو بسازه روی یه رودخونه، بعد بگی ازش بپرسن خب از کجا معلومه من یه کامیون چند تونی از روی رد کنم نریزه؟ بعد اون بگه من نمیدونم، حالا تو رد کن ببینیم میریزه یا نه. خیلی عجیبه این حرف دیگه. ولی بیشتر شبیه باغبونیه. تا مثلا شما تو نجاری یا مهندسی عمران میدونی تک تک اجزایی که داری میذاری قراره چیکار بکنه و حتی شاید بتونی اثبات کنی که این اتفاق میفته. خب ولی مثلا تو هوش مصنوعی به طور خاص اینجوریه که ما از یه الگوریتم شروع میکنیم، بعد با آزمون و خطا هی سعی میکنیم بهترش کنیم، هی مثلا آزمایش انجام میدیم میبینیم خب چجوری عمل کردش و این الگوریتم رو تغییر میدیم. باغبونی هم اینه دیگه. مثلا شما یه درختی میکاری، بعد میبینی چجوری داره رشد میکنه، نورش رو زیاد میکنی کم میکنی ببینی بهتر مثلا. و حتی اون اوایل که کشاورزی شروع شده اون ملت شاید هیچی راجع به ژنتیک نمیدونستن، ولی قربالگری صورت میگرفته، مثلا دونه‌های بهتر رو میرفتن انتخاب میکردن، یا هیچی شاید از فتوسنتز نمیدونستن ولی میتونستن محصول خوب تولید کنن. ماشین لرنینگ هم الان اینجوری شده، یعنی با آزمون و خطا و اینا میدونیم که به کدوم سمت ببریم سیستم رو که هی بهتر و بهتر کار کنه، ولی لزوما دقیقا نمیدونیم چجوری کار
به کنه. نظرت حالا اون مثال مغز رو هم زدی، هنوزم به قول تو توی اون قسمت ما چراهای مختلفی داریم و اینکه چگونه داره انجام میشه. در رابطه با مدل ها فکر میکنی که روزی خواهد رسید که ما به این درک برسیم یا همیشه از درک ما جلوتر خواهند بود؟ یه ذره پیش بینیش سخته که چه اتفاقی میفته، چون میگم این سیستما خیلی سیستمای پیچیده این، ولی من کاملا هم ناامید نیستم. یعنی شاید ما هیچ وقت به اونجایی نرسیم که 100% بتونیم توضیح بدیم، ولی شاید به موقعیت به درک کافی برسیم برای اینکه بتونیم ریسکش رو کنترل کنیم یا بتونیم خوب ازش استفاده کنیم. و الان فکر کنم اکثر کسایی که رو کنترل AI یا اینترپرتابیلیتی کار میکنن امیدشون اینه که به اندازه کافی ابزارهایی تولید میکنیم که میتونیم تا حد خوبی ریسک رو کنترل کنیم. ولی خب شاید هیچ وقت نتونیم 100% بگیم که چجوری کار میکنه. یه امیدهای دیگه هم هست که خود AI به ما کمک کنه که بتونیم بفهمیمش. دقیقا الان یه کانسپتی از توضیح پذیری، حالا تو فارسی اگر بخوایم بگیم، یا explainability، به نظرت این توضیح پذیریه حالا در موردش صحبت کردی ولی واقعا میتونه اتفاق بیفته، یا اینکه ما تو بهترین حالت میخوایم یه سیستم پیچیده رو با یه سری استعاره های انسانی ساده بکنیم؟ یعنی باز هم ممکنه که نتونیم کامل اون در حقیقت مدل رو توصیف بکنیم. ببین، هر جایی خب تو بخوای یه مفهوم پیچیده یا برای یه آدمی توضیح بدی، تو لازمه که چیزایی که اون میفهمه رو به اون ترجمه کنی. به یه بچه میخوای یه چیزی توضیح بدی، باید سادهش کنی که اون بچه بفهمه دیگه. یعنی بالاخره این پروسه باید اتفاق بیفته، این ترجمه به مفاهیم ساده تر. ولی من فکر کنم یه پروسه دیگه هم هست، این که ما مفاهیم جدید بسازیم که این پدیده رو بفهمیم. مثلا بچه ها میرن مدرسه که مفاهیم جدید و پیچیده‌تر رو یاد بگیرن که بتونن بهتر بفهمن. و تو علمم خیلی این اتفاق افتاده که مثلا ما وارد یه حوزه جدید شدیم، شروع کردیم مفاهیم جدید، مثلا ما نمی‌دونستیم DNA چیه، RNA چیه، اینا رو خب بالاخره این مفاهیم رو ایجاد کردیم که از طریقشون بتونیم فکر کنیم و بفهمیم. و فکر کنم این اتفاق داره میفته مثلا تو همین حوزه توضیح پذیری و اینترپرتابیلیتی، مفاهیم جدید داره شکل میگیره و خود حالا مثلا LLM ها میتونن بهمون کمک کنن. توی این مدل‌های زبانی بزرگ یا حالا همون LLM ها، اینها یا واقعا به نظر شما حالا میفهمن چی دارن میگن؟ یعنی اگر فهمیدن و حالا ما یه طیف بدونیم، الان مدل‌های امروزی کجان؟ ببین، خیلی به نظرم بستگی داره که ما تعریفمون از فهمیدن چیه. خب مثلا فرض کن چی میشه که ما میگیم آدمای دیگه میفهمن؟ من فکر کنم یه بخش زیادیش همین فانکشناله. یعنی مثلا تو از یه آدم شروع میکنی سوال پرسیدن، باهاش تعامل میکنی و میگی خب آره این آدم فهمیده این مسئله رو دیگه. یا حتی تو مدارس مثلا تو فرض کن از بچه‌ها میخوایم بفهمیم فهمیدن یا نه، امتحان میگیریم دیگه، مثلا سوالایی میدیم که حالا اون سوالا رو دقیقاً عین اون سوال تو درس نبوده، یه ذره متفاوته، ببینیم که خب مثلا میفهمه، میتونه جواب بده. یا مثلا همین سوالای ریدینگ کامپرهنشن بود تو تافل، مثلا میگفتن خب بخون متن و بعد یه سوالی که مستقیم حالا اون تو جواب نبود ولی بعد یه ذره استدلال میکردیم. آره. ببین، اگه از اون دیدگاه فانکشنال نگاه کنی به مسئله فهمیدن، به نظرم LLM 100% میفهمن، چون همین تستایی که داریم انجام میدیم و تعاملایی که باهاش میکنیم، همونجوری که من بهش میگم شما میفهمین، با LLM هم همونجوریه. من دارم سعی میکنم.
آره ولی خب یه انتقاداتی به این مطرحه. یه مثالی هست بهش میگن چاینیز روم، نمیدونم شنیدی اینو یا نه. نه اینو نشنیدم. آره تو یه مثالی هست، میگن فرض کن تو چینی بلد نیستی و توی یه اتاقی هستی و از زیر در به چینی یه سری سوال به تو میدن. خب بعد تو یه کتابی داری که برای هر جمله ورودی چینی بهت جواب خروجی چینی رو میگه چیه. تو میره اون کتاب رو نگاه میکنی، جواب رو مینویسی میدی. خب بعد از نظر فانکشنال الان یکی بیرون اتاق میگه خب این چینی بلده دیگه، بلده ولی دیگه ولی آره. تو واقعا چینی یاد نگرفتی. خب برای همین میگم مثلا مهمه که علاوه بر فانکشنال این باشه که مثلا تو یه سری مفاهیم رو ایجاد میکنی. بعد میگن که باید یه مفاهیمی شکل بگیره مثلا تو ذهن اون موجود یا آدم که ما بگیم این یه درکی از قضیه داره ایجاد میکنه. خب من فکر کنم علما حتی این کارم دارن میکنن، چون مثلا کاری که تو اینترپرتیبیلیتی میشه مثلا میتونن بیان ببینن یه رپرزنتیشن هایی توی مدل داره شکل میگیره در مورد یه مفاهیم. مثلا یه مثالی که میتونم بزنم اینه که فرض کن دیدن تو مدل یه مفهومی شکل گرفته، یه رپرزنتیشن شکل گرفته در مورد امنیت کد. خب بعد میتونن ببینن که این رپرزنتیشن کی فعال میشه. مثلا این میمونه که مثلا مغز رو ام‌آرآی بگیری ببینی که مثلا من به تو یه عکس نشون میدم کدوم بخشای مغز داره فعال میشه. خب بعد مثلا همین مفهوم امنیت شبکه، امنیت کد، مثلا بهش یه توییتایی نشون بدی که در مورد هکینگ و ایناست، مثلا فعال میشه مفهومه. یا مثلا بهش کدی نشون بدی که کد یه باگی داره میتونی هک کنی، بعد اون بخشی که باگ داره فعال میکنه اون مفهومو. خب یعنی یه شواهد زیادی هست که مثلا حتی یه مفاهیمی رو درست میکنن این مدل ها و از اون مفاهیم استفاده میکنن برای اینکه تعامل کنن با ما. از اون دیدگاه هم به نظر من درک دارن. منتها خب یه عده میان میگن نه مثلا تو برای اینکه درک داشته باشی باید تجربه سابجکتیو داشته باشی یا خودآگاهی داشته باشی، کانشسنس داشته باشی که من خیلی اونو نمیفهمم، نمیدونم چرا لازمه، ولی میدونم که یه عده زیادی معتقد به اینه و بر اون اساس میگن خب اینو درک و فهم نداره. ندارم. آره جای این بحث همچنان بازه بین این دو نگاه، ولی منم با تو هم نظرترم. توی مدل‌های زبانی که حالا تو هم میدونم جزء حوزه علاقه‌مندیاته، چه چیزی الان هست که تو رو شگفت زده کرده یا میکنه و اینکه در اون ور قضیه چه چیزی توی این مبحث ممکنه باعث نگرانیت باشه؟ یعنی چه آیتمی میتونه این موضوع رو برای تو یه کمی نگران کننده بکنه؟ ببین اون اووان که اومد نشون دادن با استفاده از reinforcement learning میتونن ریزنینگ رو خیلی قوی تر کنن و این مدل رو شروع میکنن به استدلال کردن. اون برای من خیلی عجیب بود، یعنی فکر نمی‌کردم انقدر سریع ما به یه جایی برسیم که مثلا مدل بتونه انقدر خوب استدلال کنه. خود چت جی پی تی هم عجیب بود، نه اینکه نباشه، یعنی همون که وقتی لانچ کردن ولی اون یه ذره مثلا حدسش شاید میشد زد که به اونجا داریم میریم. مثلا مدلایی که داخل گوگل بود و من باش یه مقدار تعامل داشتم احساس میکردم سرعت رشد خیلی زیاده، ولی این بخشی که یهو استدلال اومد خیلی برام عجیب بود. و پیشرفتی که تو همین یه سال اخیر توی برنامه نویسی و توی مثلا مسائل ریاضی و اینا اتفاق افتاده، اونا هم خیلی برام سرعتش عجیبه. مثلا تو المپیاد ریاضی در حد مدال طلا مثلا پرفورمنس داشتن و اینا، اونا هم برام عجیب بود. در مورد ریسکش من اولا آدم خیلی خوشبینی هم نسبت به تکنولوژی اینا. بذار اول بگم که من نسبت به چیش خوشبینم. یه چیزش که خوشبینم
اینه که به ما کمک کنه که با هم همکاریهای بهتری داشته باشیم. مثلا فرض کن حتی به یه جایی برسه که کشورهای مختلف بیان از هوش مصنوعی استفاده کنن برای اینکه با هم دیگه مناظره کنن یا تحول داشته باشن. به نتیجه برسن. آره، چون به نظرم یه مهارتیه که مثلا خیلی خیلی مهمه و لزوما انسان‌ها مثلا ندارن. مثلا شاید مثلا چین و آمریکا بتونن همه مشکلاتشون رو حل کنن و جفتشون هم به اهدافی که میخوان برسن. و من شواهدش رو تو خودم میبینم. من مثلا با کسی میخوام چونه بزنم الان از AI استفاده میکنم، بعد از اون AI میگه که بابا دیگه انقدر حریص نباش دیگه، این کلی اومد پایین دیگه، حالا تو میگه اگه میخوای باز چونه میزنم برات، ولی دیگه خوبه قبول کن دیگه مثلا. و مثلا فکر کنم اون ور قضیه هم اونا هم دارن AI استفاده میکنن. و اخیرا من احساس کنم مثلا من از چونه زدن خیلی بدم میومد یا نگوشییت کردن و اینا، ولی الان دیدم خیلی دلپذیرتر شده، خیلی سریع به نتیجه میرسیم. ببینید نتایجش هم که دیدی. آره آره، تو خود گوگل هم یه تیمی هست روی این قضیه کار میکنه، کوآپریشن، که از AI استفاده کنه برای اینکه کوآپراتیو تر بشه و کمک کنه که آدما با هم دیگه همکاری کنن. این خیلی من نسبت بهش خوشبینم. حالا خوشبینی دیگه هست در مورد اینکه کمک میکنه تو علم و تکنولوژی و اینا مثلا پیشرفت سریعتری داشته باشیم، ولی قضیه ترسش به نظرم چیزایی که هست، یکی اینه که مثلا شاید بیکاری زیادی ایجاد کنه تو رشته‌های مختلف. یه مسئله دیگه بچه ها، مثلا من به عنوان یه پدر مثلا این نگرانی دارم که مثلا بچه من که قراره با این تکنولوژی بزرگ بشه چه تأثیراتی داره. همین الان هم مثلا یه کتابی هست Anxious Generation، من شنیدی یا نه؟ مثلا خیلی اومده نشون داده که چقدر بچه‌هایی که مثلا با سوشال نتورک و اینجور چیزا بزرگ شدن تاثیرات منفی داشته، مثلا افسردگی بیشتره، خودکشی بیشتره و اینا. مثلا نگرانیه که مثلا AI چه تأثیری میذاره رو بچه‌ها. بعد دیگه مسائل دیگه مثل این که برق خیلی مصرف میکنه، آب خیلی مصرف میکنه، اثرش رو محیط زیست چیه. حالا یه سری ریسکای دیگه هست که مثلا اگه AI هوشمندتر از ما بشه مثلا بیاد بزنه مثلا نسل انسان رو منقرض کنه، اونا یه ذره به نظرم دورتره. ولی آره مثلا این نگرانی ها می‌بینید چقدر دورتره. یه ذره نگرانتر بودم به خاطر اینکه احساس میکنم شاید یه موقعیتی باشه که ما یه جهشی داشته باشیم، مثلا فرض کن از جمینای 3 میره به جمینای 4، بعد یهو از دست ما کنترل خارج میشه. این جهش انقدر شدیده که ما دیگه نمیتونیم مثلا کنترل کنیم. و اون موقع که خیلی بحث اسکیلینگ لاز و این که مثلا سایز مدل بزرگ کنیم یهو جهش‌های خیلی خوب داریم، این نگرانی خیلی بیشتر بود. ولی الان مثلا تو این 2-3 سال اخیر من احساس میکنم که خیلی اون اتفاق نخواهد افتاد. البته میگم خیلی دقیق نیست، بیشتر حسمه که کاملا از دستمون خارج بشه، مثلا یهو تو ورژن بعدی مدل ببینیم که همه چی از دست رفت. فکر کنم آره کنترلمون بیشتر از اون چیزیه که اول فکر میکردیم. البته میدونی حالا من جسور گریخته این ور اون ور میخونم، این حساسیت توی حالا رگولاتوری های مختلف تو خود سازمان ها در سطح حاکمیتی به نحوی شکل گرفته و به نوعی یعنی باید میشه امیدوار بود که خود این رگوله کردن ها باعث بشه که اون تصورات منفی که ممکنه از این حوزه داشته باشیم و به حداقل برسونه. آره یه چیز دیگه هم من بگم. من یه نظر عجیب غریبی دارم که حالا اگه هوش مصنوعی هم اومد به مرور جایگزین انسان شد، شاید خیلی اتفاق بدی نیست. یعنی نه اینکه مثلا بیاد ما رو بزنه بکشه کلی زجر و اینا ایجاد کنه اونجوری که ما با حیوونا برخورد کردیم، ولی واقعیتش اینه که خب مثلا شاید یه استپ دیگه تو ایولوشن، مثلا یه موجود هوشمندتریه، حالا شاید یه ترکیب بیولوژیک و دیجیتال پیدا کنه یا فقط دیجیتال باشه
و مثلا آدما رو هم یه ذره آدم‌تر کنه، میگه اینقدر حیونا رو نذارین داغون کنین، همدیگه دقیقا رو نذارین یه داغون. تئوریایی هست در زمینه حاکمیتی، یعنی بحث قانونگذاری، بحث اجرای قانون، اتفاقاتی که توی این مدل‌های انسانی شاید تجربه چند هزار ساله نشون میده که خیلی هم خوب پیش نرفته. میتونیم امیدوار باشیم که با یه سیستم شسته برای آدم ها هم یه جورایی زندگی بهتر بشه تو بحث‌های عدالت، تو بحث‌های توسعه. خلاصه من بگم من احساس میکنم یه ذره مثل هر چیز دیگه آدما بیشتر جنبه منفیشو دارن میبینن تا مثبت، چون ما کلا ذاتاً محافظه کاریم. حالا به خاطر میگن تکامل بوده، مثلا مراقب باشی شیر نیاد بخورتت مهمتره تا اینکه مثلا یه چیز جذابتر، یه میوه شیرین تر پیدا کنی. فکر کنم آره یه ذره زیادیه نگرانی ها، و یه مقدارم خود این سی او های این مثلا کمپانی ها برای اینکه فاند بگیرن و اینا، من فکر کنم دامن میزنن به این مسائل. چیزی که الان توی گوگل یا حالا کلا صنعت AI میبینی، فکر میکنی تا 5 سال آینده به چی تبدیل میشه؟ البته میدونم 5 سال دیگه الان عدد بالاییه با این سرعتی که این تکنولوژی ها دارن، ولی تو فکر میکنی تو کوتاه مدت چه اتفاقاتی قراره بیفته تو گوگل یا تو صنعت AI؟ ببین یه هدفی که اکثر این آزمایشگاه دارن دنبال میکنن واقعا این هدف AGI خب، و پروسش تا مثلا شاید یه سال پیش بینی کردن اینه که ما سایز مدل رو بزرگتر میکنیم و این پرفورمنسش بهتر میشه، ولی اون یه ذره به مشکل خورده به خاطر اینکه سایز مدل که خیلی بزرگ میشه هزینه اینفرنس خیلی میره بالا و مدت زمانی هم که طول میکشه جواب بده لیتنسیش خیلی میره بالا و خیلی کاربرد اقتصادیش خوب نیست. ولی هنوز مثلا با زیاد کردن کامپیوتیشن موقع ترینینگ میتونن مدل رو بهتر کنن، مثلا سایز مدل رو بزرگتر نمیکنن ولی رو دیتای خیلی بیشتری ترین میکنن و همچنان نتایج بهتر میشه. ولی یه جورایی دیگه احساس میکنم برداشت این نیست ما از اون طریق به AGI میرسیم، یعنی فقط سایز مدل رو زیاد میکنیم. بعد یه مسیر جدیدی شروع شده، ما تو خود گوگل هم احساس میکنم یعنی الان فکر کنم 4-5 تا تیم هست رو این کار میکنن، همین تیم منم روی این قضیه شروع کردن کار کردن. اونم اینه که خود پروسه پژوهش AI رو بدیم دست AI، یعنی AI Researcher Agent. و جالبیش اینه که خیلی مسئله شاید راحت تری باشه نسبت به اینکه مثلا تو فرض کن یه مهندس نرم افزار درست کنی برای اینکه بیاد تو کد بیس جیمیل کار کنه، چون کد بیس جیمیل خیلی کد بیس مثلا پیچیده و سختیه. ولی مثلا تو اگه بخوای الگوریتم ترانسفورمر رو بهتر کنی یه پیچیدگی های کمتری داره از یه نظرهایی، سریعتر مثلا یه AI شاید بتونه روش کار کنه. من فکر کنم یه ترند اصلی تو خیلی از این لبا اینه که الان AI ریسرچر رو بکنن خود AI و این میتونه سرعت زیادی ایجاد کنه تو اینکه پیشرفت خود AI بیشتر بشه، یه حالت چرخه‌ایه که خودش رو بهتر کنه. آره بهبود میده. خیلی آره ایده من فکر کنم به جالبیه. اون آره بر من آره من جالب فکر بود. کنم به اون سمت داره میره. حالا یه چیزای دیگه هست، مثلا فرض کن مدل ها الان خیلی تو وقتی باش تعامل داری همون موقع چیزی یاد نمیگیره، یعنی وزناش تغییر نمیکنه، شاید تو کانتکستش مثلا اطلاعات بذاره و اینا، ولی برخلاف آدما مثلا شما یه آدما که میارین بهش کار میدین اولش شاید زیاد چیزی بلد نباشه، حتی شاید از LLM ضعیف‌تره، ولی به مرور هی یاد میگیره، هی بهتر و بهتر میشه. حالا این خیلی از نظر
تکنیکال شاید پیچیده نیست، ولی پیچیدگیش اینه که هزینهش زیاده. مثلا شما فرض کن مدلایی داشته باشین که هی بخوان ترین بشن موقع اینفرنس، تست تایم لرنینگ بهش میگن، ولی من فکر کنم اینم میرسیم بهش، یعنی چون یه فواید زیادی داره که مثلا تو کار یاد بگیره مدل بهتر بشه. خیلی جالبه، مرسی. آره ممنون از صحبت‌های خوبت. توی حالا به لحظات پایانی برنامه امروزمون رسیدیم. اگه بخوای یه جمله بگی به نسل بعدی حالا پژوهشگرای هوش مصنوعی که انسان هستن، استثنا یعنی AI نیستن، به اونا چی میتونی بگی؟ شاید بیشتر از یه جمله باشه، ولی اوکی ادامه آره. همین بحثم من فکر میکنم که بیشتر بهبود خود AI بیفته دست AI و مسائل مهمتر اینه که خب چجوری AI کنترل کنیم، چجوری مثلا همین بحثایی که یه ذره کردیم چجوری بله تفسیر کنیم، اینترپرتیبیلیتی، اکسپریمنتالیتی، اینا موضوعای مهمتری میشه برای اینکه انسان انجام بده، چون کنترل خود AI رو نمیتونیم بریم دست خود AI، آدم ها باید بکنن. و یه جورایی شغل آینده شاید فقط این باشه که AI چجوری کنترل کنی، هیچ شغل دیگه ای نباشه، فقط این باشه. برای همین من اگه بخوام مثلا میخواستم تازه شروع کنم تحقیقات، میرفتم تو این حوزه. بعد خوبیش هم اینه که الان میشه مثلا بدون دسترسی به کلاسترهای بزرگ جی پی و اینا همچنان تحقیقات کرد. من تو دانشگاه خیلی دیدم مثلا بچه‌ها رو این مسائل کار میکنن، رو مدل‌های کوچیک‌تر هنوز مثلا میتونن نتایج خیلی خوبی بگیرن. ببخشید بیشتر از یه جمله بود ولی نه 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 خوبه، استفاده میکنیم. آره فکر کنم مثلا من اگه بودم به اون سمت میرفتم و فکر کنم واقعا هم لازمه، برای اینکه مثلا شما اگه بخواین تمام فواید اقتصادی که آدمو پیش بینی میکنه از این AI رو به دست بیارین، باید بتونین کنترلش کنین. نمیتونین مثلا همینجوری ول کنین رو دیتابیستون مثلا ورداره یا رکوردر رو پاک کنه یا نمیدونم یه کارهای عجیب غریب، باید بشه کنترل کرد. یعنی حتی از نظر اقتصادی هم بخوای به مسئله نگاه کنی، این مسئله مهمیه که باید حل بشه. مرسی هوتن نخست عزیز که وقت تو در اختیار من قرار دادی. من همینجا یه قول ازت بگیرم که اگر وقت آزاد بود و امکانش رو داشتی تو برنامه‌های آتی هم بتونیم حالا با یه سری موضوعات تخصصی تر حتما از دانش و تجربیاتت استفاده کنیم. خواهش میکنم، منم خیلی لذت بردم از مصاحبتت. امیدوارم که آره در آینده بیشتر راجع به این مسائل صحبت کنیم. قربانت. خب من داریوش اکرادی هستم و این تازه اول راه. هر پنجشنبه شب تو یکی از مهمترین قصه های قرن 21 با شما همراه میمونم. اینجا سطر صفره.